قبل از اینکه برنامه را شروع بکنیم اگر دوستان لطف بکنن موبایلاشون رو خاموش بکنن. الحمدلله رب العالمین و الصلاة و السلام علی محمد و آله و صحبه اجمعین. از برادران و خواهران و مهمانان عزیزی که در برنامه امروز و در همایش امروز تشریف آوردن، به نمایندگی از کانون ابراز سپاس میکنم. مقدمتان به جلسه و نشست امروزی گرامی باد و همه ایتان خوش آمدید. به خصوص از برادر محترم و مهمان عزیز ما آقای خواجه بشیر احمد انصاری که لطف کردن و از مسافه دور به دعوت دوستا لبیک گفتن و در این جلسه به عنوان مهمان حضور پیدا کردن. مقدم ایشان نیز به نمایندگی از کانون و دوستا و نشست امروزی خوش آمدید و خیر مقدم عرض میکنم. برنامه امروز با تلاوت آیاتی از کلام الله مجید توسط محترم قاری صاحب سید ادریس هاشمی آغاز میکنه. محترم قاری صاحب سید ادریس هاشمی. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. إنما جزاء الذين يحاربون الله ورسوله ويسعون في الأرض فسادا أن يقتلوا أو يصلبوا أو تقطع أيديهم وأرجلهم من خلاف أو ينفوا من الأرض ذلك جزاؤهم في الدنيا والآخرة ولهم في الآخرة عذاب عظيم. إلا الذين تابوا من قبل أن تقدروا عليهم فاعلموا أن الله غفور رحيم. إلا الذين تابوا من قبل أن تقدروا عليهم واعلموا أن الله غفور رحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وابتغوا إليه الوسيلة وجاهدوا في سبيله لعلكم تفلحون. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. ربنا تقبل منا إنك أنت التواب وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم برحمتك يا أرحم. با اظهار سپاس از محترم قاری صاحب، حالا از محترم پروفسور لعلزاد خواهشمند هستیم، رئیس دوره کانون مطالعات و پژوهش‌های خراسان، که تشریف بیارن و مهمان ما را و مهمانا را خوش آمدید بگوید. دوستان عزیز و مهمانان گرامی، سلام و درود بر شما. گرچه حرفای مرا مجیب جان گفتن، من حرفی اضافی برای گفتن ندارم، ولی باز هم کانون مطالعات و پژوهش‌های خراسان افتخار دارد که به سلسله برگزاری کنفرانس ها و سمینارهای خود امروز کنفرانس جدیدی را
زیر عنوان ریشه‌یابی بنیادهای مذهبی و فکری طالبان دایر نموده است. سخنران این کنفرانس شخصیتی مشهور و نویسنده آشنای کشور ما جناب بشیر احمدی انصاری است که فکر میکنم اکثریت مطلق دوستان ما با مقالات، نوشته ها، کتاب ها، کنفرانس ها و مصاحبه های ایشان آشنا بوده باشند. یک بار دیگر تشریف آوری ایشان به لندن شاد باش، خیر مقدم میگم و از اینکه از راه دوری سفر کردن امیدوار هستیم که عمری دراز و پرباری داشته بوده باشند و گام های بیشتر و مهمتری را در راه روشنگری و تربیت نسل جوان ما بردارند. همچنان از سایر مهمانان عزیزی که دعوت کنفرانس پذیرفتند و امروز اینجا تشریف آوردن سپاسگزاری میکنم. امیدوار هستم که کنفرانس خوب و با ثمری داشته بوده باشیم. یک بار دیگر سپاس و تشکر. تشکر میکنم از محترم پروفسور لعلزاد. قبل از اینکه از مهمانمون خواهش بکنیم که در مورد ریشه‌یابی بنیادهای فکری و مذهبی طالبان سخنرانی بکنن، من چند نکته بسیار کوچک را خدمت دوستا عرض میرسانم. طبعا دوستا در جریان هستند و مستحضر هستند که منطقه ما در طی چندین دهه اخیر اگر به تاریخ بسیار دور و گذشته نپردازیم شاهد و در عین حال قربانی رشد بسیار بی‌سابقه افراطگرایی ایدئولوژیک از نوع چپ و راستش بوده. این دو جریان افراطی بنا به دلایل بین المللی، منطقه‌ای و داخلی در افغانستان رشد کردند و باعث جنجال‌ها و مشکلات‌های فراوانی شدند. البته ما به بخش جریان ایدئولوژی که افراطی چپ در این بحث نمی‌پردازم، ولی جریان افراطگرایی راست در کشور آدم میتونه که به نوبه اون بخشش که افراطی است، البته این باعث سوء تفاهم نشود، به دو بخش آدم تقسیم بکنه. یک بخشی که بیشتر مربوط میشه به نهضت اسلامی در افغانستان یا اسلام سیاسی که بیشتر متأثر از تفکر اخوان المسلمین، جماعت اسلامی و در عکس العمل به جریان افراطی چپ شکل گرفت در کشور ما. و در نمونه اخیر هم این حرکت عقبگرا و افراطی طالبان را که بسیار به شکل بی سابقه و بیمانند در حوزه تمدنی ما ظهور کرد و تا هنوز هم قربانی میگیره. برغمی که منبع یا آبشخور مشروعیت هر دو جریان راست قرائت ویژه‌ای از اسلام و دین مقدس اسلام است، ولی طبیعتاً نحوه برداشت و قرائت این دو جریان، نهضت اسلامی و طالبان، از دین و آموزه‌های دینی تفاوت‌های بنیادینی داره که در اینجا من نمیتونم به او بپردازم. اما یک نقطه قابل توجهی است که قرائت و افکار برخی از منسوبین نهضت اسلامی در پی تحولات 10 سال اخیر دچار یک تحولات بنیادینی شده که نیازمند بحث و شگافتن بیشتر است و تا حدی با این روند دموکراتیک و نو در افغانستان همخوانی پیدا کرده. در مقابل حرکت طالبان که بیشتر یعنی به عنوان یکی از عناصر با اتکا به مشروعیت دینی و قرائت ویژه‌ای از دین نه تنها با مدرنیته و دستاوردهای انسانی سر ستیز داره و در جنگ است، بلکه این کشتار و دهشت افکنی و انتحار و شکنجه مسلمان ها را نیز از وجایب دینی خود شمرده و براحتی به تخریب و فساد و تباهی به نام خدا و برای خدا در سرزمین ما ادامه میده. در شکلگیری و تداوم فعالیت حرکت طالبان بدون تردید عوامل و انگیزه های مختلف نقش داشته که میتونه او را آدم به عوامل و انگیزه های بین المللی، منطقه‌ای و داخلی تقسیم بکنه. ولی یکی از حربه های بسیار اساسی جنبش طالبان مشروعیت دینی است، یعنی با اتکا به دین
فعالیت و کارهای خود در افغانستان ادامه میدن و نقش عمده مشروعیت دینی در بسیج و سربازگیری مردم و افراد در جامعه عقب مانده و سخت دین باور افغانستان و به خصوص در بین قبایل پشتون بسیار قابل دقت و تأمل و کاراست. بحث مشروعیت زدایی دینی از این جریان بسیار ویرانگر و باور دی از دوستا که آقای خواجه بشیر احمد انصاری یکی از اونهاست، عمده‌ترین و اساسی‌ترین راه پایان دادن به برنامه تباهی و ویرانگری جریان در افغانستان و در منطقه به شمار می رود. یعنی با مشروعیت زدایی دینی از حرکت طالباست که با اساس این تفکر میتونیم به این نحله از شر و فساد در حوزه ما که باعث تباهی است خاتمه بدیم. ولی سوال اساسی که مطرح میشه ایست که کی و کیها میتونن که گام موثر در جهت مشروعیت زدایی از حرکت طالبا بردارن. این حرکت را میتونه جامعه جهانی انجام بده، این حرکت را میتونه ایالات متحده آمریکا انجام بده، این حرکت را میتونه اتحادیه اروپا انجام بده، کشورهای اسلامی، کنفرانس کشورهای اسلامی یا مفتیای درباری و شورای نامنهاد علمایی که ما در کشورهای مختلف و در کشور خود نمونه‌اش داریم، یا ای که پژوهشگران و عالمان متدین و دلباختگان دین و معتقد به دین اسلام به عنوان یکی از ادیان بزرگی که برای صلح و صفا و فلاح بشریت آمده. طبیعتاً پاسخ به این سوالها روشن است که اونایی که در این حالی که به دین باور دارن، معتقد هستند و دلشان به این دین میسوزه، اونا هستند که میتونن در بحث مشروعیت زدایی از یک حرکت خشنی که در افغانستان به نام طالب ظهور کرده گام موثرتر بردارن. اما سوگمندانه تا جایی که من میدانم لااقل در حوزه مشروعیت زدایی یا در بحث مشروعیت زدایی دینی از طالبا تانست کدام تلاش منظم، هدفمند و مثمر از سوی عالما و پژوهشگرای متدین و دلسوز ما صورت نگرفته. بحث جامعه جهانی و شورای رسمی را بگذاریم. نگاه ما به کار آقای خواجه بشیر احمد انصاری به عنوان یک از نویسندگان و متفکرین حوزه ما که سالیان متمادی با قلم و با تولید فکر و اندیشه در عرصه حضور داشتن از همین منظر است. ما و تلاش و تقلای دلسوزانه و دینمدارانه ایشان از همین منظر نگاه میکنم. منظر تلاش مشروعیت زدایی دینی از یک حرکت منحرف که باعث تباهی مملکت ما و در این حال باعث بدنامی دین مقدس اسلام به عنوان یکی از بزرگترین ادیان سماوی شده. ما قبل از اینکه از ایشان دعوت بکنم، البته دوستا همگی با ایشان آشنایی دارن، تلاش میکنم طبق اون روال معمولی که در کانون خراسان هست که قبل از دعوت از سخنرانها یک چیز مختصر در مورد زندگی و کارشان بگیم، یک مختصر در مورد ایشان خدمت دوستا عرض میکنم. آقای خواجه بشیر احمد انصاری در شمال کابل به دنیا آمده و دوران کودکی خویش در کوهدامن و گلبهار سپری نموده. تحصیلات ابتدایی را در ابتدایی کارزمیر و تحصیلات ثانوی را در لیسه عسکری به پایان رسانیده. آقای انصاری تعلیم رسمی خود را در زمینه‌های علوم اسلامی، حقوق، تعلیم و تربیت، زبان و علوم سیاسی تا مرحله فوق لیسانس در کشورهای عربی به پیش برده و همیشه در کشورهای عربی و ایالات متحده آمریکا به پیش برده و همیشه بر جنبه‌های تطبیقی اندوخته‌های علمی خویش توجه داشته است. آقای انصاری متأهل است، دارای 2 پسر و 1 دختر و برای فعلا در دانشگاه SMU که از مؤسسات کهن تحصیلات عالی ایالت تگزاس به حساب میاد مصروف تدریس می باشه. کارهای منتشر شده ایشان به 10 رساله و بیشتر از 100 مقاله میرسه که در هفته‌نامه امید، روزنامه مانگار، آرمان ملی، پیام مجاهد، پایگاه تحلیلی الجزیره به زبان عربی، فرانتیر پست، روزنامه جمهوری اسلامی ایران و غیره به نشر رسیده. از جمع مقالات عربیشان که از طرف پایگاه اینترنتی الجزیره منتشر گردیده، مقاله الاسلامیون بین الدولة و لا دوله، اسلامگرایان میان دولت و جامعه و صناعت یهود الافغان، صنعت یا ساختن صنعت یهودسازی افغانها بازتاب گسترده‌ای در کشورهای خاورمیانه داشته.
در مقاله نخست که 2 سال پیش از بهار عربی نگاشته شده بود، آقای انصاری بر نقش رسانه‌های اجتماعی در عصیان‌های مسالمت‌آمیز منطقه تاکید نموده بود و در رساله دوم فرایند یهودسازی افغان‌ها را مورد مطالعه قرار داده بود. خوب است برخی از باورهای آقای انصاری را نیز در ضمن معرفیشان خدمت دوستا تذکر بدم. آقای انصاری به این باور هستند که ایدئولوژی‌های بزرگ جهانی نتوانستند در زمینه حل مشکلات اساسی جامعه ما البته کاری انجام بدن. اسلام برای سعادت انسان آمده که جوهر اصلی آن را غبار ضخیمی پوشانیده و به یک خانه تکانی اساسی نیاز دارد. ذهنیت، ساختار و مناسبات قبیلوی از موانع اساسی توسعه، ثبات، استقرار و وحدت ملی در جامعه ما به حساب می‌آید. به جای بلند نمودن شعارهای بزرگ و بلند بالا، ما نیازمند برنامه‌های ساده و عملی هستیم. جنبش طالبان فرصتی را برای ما فراهم نموده تا دردهای جانسوز و بیماری‌های مزمن جامعه و تاریخ خویش را در بیشه آن ریشه‌یابی نماییم. در عرصه کار سیاسی آقای انصاری معتقد به کار قانونمند و جمعی بوده و شخصیت گرایی را مانع فراراه کار سالم سیاسی می‌داند. در عرصه مبارزه سیاسی مخالف شورش مسلحانه و طرفدار قدرت نرم میباشد. برای شکست طالبان ایشان پیشنهاد میکنند که تنها یک راه وجود دارد و آن هم در سلب مشروعیت دینی این گروه آشوبگر و ماجراجو نهفته است. حالا از آقای انصاری خواهشمند هستیم تشریف بیارن و سخنرانی خویش را ارائه نمایند. الحمدلله و صلاة و سلام علی رسول الله صلی الله علیه و سلم. به نام خداوند جان و خرد که از این برتر اندیشه بر نگذرد. ز نام و نشان و گمان برتر است، نگارنده بر شده پیکر است. خرد را و جان را همه سنجد اوی، در اندیشه سخته کی گنجد اوی. توانا بود هر که دانا بود، ز دانش دل پیر برنا بود. از این پرده برتر سخنگاه نیست، ز هستی مر اندیشه را راه نیست. در قدم نخست از برادران و خواهران و از کانون مطالعات و پژوهش‌های خراسان تشکری میکنم که زمینه همچو فرصتی را مساعد کردن و ما در پیشگاه جمع عظیمی از اهل فکر و اندیشه اینجا استاده هستم که فکر میکنم سخنرانی در برابر استادای دانشگاه و در برابر سخنوران و دانشمندان و اهل خرد و اندیشه کار سادی نیست. فقط 2 چیز میخواد، یکی که آدم بسیار دانشمند باشه و یکی آدم بسیار جرأت داشته باشه که من اردیش ندارم متاسف. چند بار قصد زیارت دوستا را در این شهر کردیم و ما یقین دارم که در دنیا 2 نقطه است که هموطنان ما جمع عظیمی از اهل فکر و اندیشه در روی جمع شدن. یکی تورنتوی کاناداست که چند ماه پیش من رفتم، واقعا برای من قابل تعجب بود. و یکی هم لندن. ما در امریکا در تکساس هر طرف که میریم جز فارم اسبداری و مهمیز و کوبای و تفنگچه و چیزا دیگه آدم دیگه چیز نمیبینه. یک اون آدم بیخی دلگیر میشه. دیگه با دیدن چهره های درخشان در اینجا که یک تعداد زیادی از دوستان را بار اول است که من میبینم، واقعا من افتخار میکنم و جای مسرت و خوشی است. ای خدا این وصل را هجران مکن، سرخوشان عشق را نالان مکن. باغ جان را تازه و سرسبز دار، قصد این بستان و این مستان مکن. چون خزان بر شاخ و برگی دل مزن، خلق را مسکین و سرگردان مکن. بر درخت کاشیان مرغ توست، شاخ مشکن مرغ را پران مکن. جمع و شمع خیش را بر هم مزن، دشمنان را کور کن شادان مکن. گرچه دزدان خصم روزی روشنند، آنچه میخواهد دل ایشان مکن. کعبه اقبال این حلقه است و بس، کعبه امید را ویران مکن. این تناب خیمه را بر هم مزن،
خیمه توست آخر ای سلطان مکن. نیست در عالم ز هجران تلختر، هرچی میخواهی کن و هرچی میخواهی کن لیکن آن مکن. سوالی که مطرح میشه تقریبا در حدود 6 ماه میشه که همی موضوع مذهب طالبان بار اول در کالیفرنیا مطرح شد و عده‌ای از برادران و خواهران دانشمندی که در اوجه بودن گفتن که میشه سر این مسئله بیشتر کار شود، چرا نیاز است در جامعه سراپادینی و در جامعه محافظ افغانستان ما سخت نیاز داریم که سرمی پروژه کار کنیم. اما برخی دیگر از دوستا معتقد هستند که تو چرا بحث خوارج بودن طالبان را فعلا سرش پافشاری میکنی و چرا به این گروه هویت میبخشی؟ این دوستا فکر میکنن که خارجی بودن یک هویت بسیار قابل افتخار است، در صورتی که تو نیست و خارجی بودن خودش یک عیب بسیار بزرگی است و خوارج در تاریخ 1400 ساله مسلمان ها اساس سیاه روزی های فراوانی بودند در تاریخ مسلمین. اگر ما تنها گروه طالبان را به سازمان های استخباراتی مرابطه بتیم، چه رقم تفسیر میتونیم بکنیم میره که یک جوان میایه و در اونمو جوش جوانی خود انفجار میده؟ آیا به خاطر پولی کار میکنه؟ به خاطر اینکه وابسته است به سازمان بیگانه ای کار میکنه؟ نه، یک انگیزه بسیار نیرومندی در درونش وجود داره، در مغزش و در قلبش هست که روامی داره تا اینکه این کار انجام بده، این جنایت مرتکب شود. ما فکر میکنیم در پهلوی عوامل سیاسی و عوامل استخباراتی و عوامل قدرت و مسائل دیگه، عوامل ایدئولوژیک هم بسیار مهم است که ما تا هنوز نتونستیم سر از این پافشاری کنیم و سرش کار کنیم. خارجی بودن یک صفت خوبی نیست، خوارج بودن. و در حدیثی که از پیغمبر اسلام روایت شده میگه که کلاب و اهل نار، سگان آتش دوزخ. طالبان میتونه هم خوارج باشن و هم مزدور، کدام تعارض در این مسئله نیست. در دهه دموکراسی حکایت میکنن، میگه که کدام وکیلی بوده در شورا، یک جمع طرفداری بودن که افغانستان باید با پیمان وارسا نزدیک باشه و یک جمع دیگه با پیمان ناتو. این وکیل پارلمان استاد شده و گفته که افغانستان نه شرقی است و نه غربی، افغانستان یک کشور زراعتی است. دیگه طالبان میتونه که همو باشه و همو. و یک وکیل شورای دیگه، همین وکیل فکر میکنم بوده و باز گفتن که تو با کدام حزب همکاری داری در زمان دهه دموکراسی؟ گفته که والا ما نمیدانیم که کدام حزب مربوط کدام حزب است، منتها در شورا ما را مرتجعین میگن. چرا بحث طالبان چرا مهم است همین بحث؟ این به این خاطر مهم است که فعلا کشورهای غربی در صدد ایجاد رابطه با این گروه هستند. میخوان ایره به رسمیت بشناسن این گروه را، به خاطر از اینکه اداره کابل و حکومت افغانستان البته و ارگ، اینها یعنی عناصر بسیار زیادی در داخل یعنی حکومت و رژیم لانه کرده و فعلا افغانستان به طرف طالبانی شدن سوق میتن. به خاطر اینکه فرهنگ افغانستان، خصوصا در شهر کابل، کسایی که رفتن و تشریف دارن میبینن که فرهنگ طالبانیسم در حال گسترش است. به خاطر اینکه قلعه‌های مقاومت در برابر لشکر و اندیشه طالبان فرو ریخته فعلا. به خاطر اینکه جنگ ما با طالبان دارای ابعاد بسیار گسترده است، تنها در عرصه سیاسی خلاصه نمیشه. عرصه سیاسی تنها چیزی است که مردم به چشم سر میبینه، اما ابعاد این کشمکش ابعاد بسیار زیادی داره که میشه سرش کار شود. ما فکر میکنم به خاطر تمام اینمی عوامل بحث سر پروژه طالبان و سر مذهب طالبان و ایدئولوژی طالبان بسیار زیاد مهم است.
در افغانستان علمای دینی که باید اساسا اونا کسایی که لنگی دارن و ریش دارن و عبا دارن و قبا دارن، اونا باید این بحث مطرح کنن. اما در اونجا یک مشکل وجود داره، در پلی مشکلات دیگه. مشکلی است که میترسن. در تاریخ مسلمان ها یک حکایت ذکر است که یک زمان یک گروهی بود به نام حشاشین. همین اساسینیشن انگلیسی هم از امو گرفته شده. حشاشین کسایی که چرس میکشیدن. اینا بیشتر اینمی ترور را از استفاده میکردن و یکی از کسایی که تهدید شده بودن و کاری که میکردن اول یک تهدید نامه برش میفرستادن. امرا یک خنجر، یک کارد و یا چاقوی خونالود. وقتی که بیدار میشد از خواب زیر بالش میدید که یک نامه است و یک خنجر خونالود است، پیام میگرفت. میفهمید که اگر خود اصلاح نکنه، اصلاح داخل قوس، ترور میشه. افراد زیادی همین رقم تهدید شده بودن، از جمله فخرالدین رازی در هرات، امام مسجد و عالم و مفسر همون دور، یک روز تهدید شد و هر روزی میکوبید این گروه را. یک روز آمد در منبر، از اینا چیز نگفت. کسی آمد که مسئله را در کجا دیدی که باید درباره از این آدم گپ نزنه؟ گفت ما ایره در برهان قاطع دیدیم. نام یک کتاب به نام برهان قاطع وجود داره. دیگه دوستایی که در کابل هستن، کسایی که منسوب به جریان دینی هستند در افغانستان، اینا از برهان قاطع میترسن. اما یک انسان باید از هیچ کس نترسه، چرا خطر بسیار بزرگ است و همین میارزه که انسان جان خود فدا کنه به خاطر دور کردن اینمی نقاب از روی همی گروه. این جنگی را که ما پیش روی داریم، این کشمکشی را که داریم، این دارای ابعاد سیاسی است، ابعاد فرهنگی، ابعاد تاریخی، ابعاد عقیدتی. و این گروهی که مورد مطالعه ماست، این معجون مرکبی است از استبداد، از تعصب، از خشونت، از قبیله گرایی، از مزدوری، از عقب ماندگی و از جهل. ما در تاریخ خود قرائت از دین داریم که با این قرائت تفاوت داره و گروهی در سال 1994 ایجاد شد که به نام طالبا، که اینها در اثر فعل و انفعال اوضاع اجتماعی، سیاسی، اقتصادی، فرهنگی و تضادهای برخاسته از همین عوامل تشکیل شدند و در اون وقت آنچه مطمع نظر استراتژیست های پاکستان بود مسئله انرژی بود و راه رسیدن به انرژی آسیای میانه و آصف احمد علی وزیر خارجه پاکستان در اون وقت شب و روز هیچ حرفی نمیزد جز انرژی آسیای میانه. و در سال 1994 اینها آمدن و به عنوان ملیشه های یک قافله نقشی را بازی کردند و پس از او سر زبان ها افتادن و هر کس سوال میکرد که اینا مربوط به کدام مکتب اعتقادی در میان مسلمان ها هستند. گروه اینا را میگفت که اینا مربوط به دیوبند هستند، برخی میگفتند که نه اینا حنفی هستند و گپای دیگه هم گفته شده در قسمتشان. و از اون وقت تا امروز نیاز به می کار بوده که ما ببینیم که اینها کی هستند. در تاریخ مسلمان ها کشمکش های سیاسی اساس تأسیس مذاهب اعتقادی شد و مذاهب اعتقادی اساس تأسیس مذاهب فقهی شد. پس از جنگ صفین سه گروه ایجاد شد که یکی شیعه بود و سنت بود و خوارج و پس از معتزله ایجاد شد که گروه های بسیار اساسی و مهم هستند و در حوزه ما شیعه و سنت این دو جریان پذیرفته شده است از طرف مردم که در قرنها در کنار هم زندگی کردند و قرائت انسانی از دین دارند و تفاوت‌هایی است. میشه تفاوت‌ها را در بین، یعنی یک امر کاملا طبیعی است که میشه با گفتگو و با بحث سرش صحبت شود، اما
یگانه گروه در این جمع که با زبان شمشیر حرف زدن همیشه گروه خوارج بوده. ما در منطقه خود، در این حوزه تمدنی خود، شخصیت های بزرگی را به تاریخ مسلمان ها و به تاریخ بشر تقدیم کردیم. در قدم اول 600,000 جنگجو فرستادیم تا مرکز خلافت از دمشق به بغداد، مرکز یکی از تمدن‌های جهانی، به اونجا انتقال بدیم و خراسان مرکز فکری جهان اسلام شد. در عرصه های فقه، در عرصه حدیث، تفسیر، زبان عربی، حکمت، فلسفه، کلام، عرفان، هنر و ادبیات، ما شخصیت های بلند قامتی را به سطح یونان باستان و بشریت تقدیم کردیم. و قرائت ما و برداشت ما و تلقی ما از دین در این عرصه دارای خصوصیاتی است. یکی از خصوصیات هایی که قرائت ما از دین داشته ای که قرائت عرفانی داریم از دین. مسئله دیگه ای بوده که در اینجا یک مدرسه تأسیس شد به نام مدرسه رأی که فرزندان اینمی حوزه علمبردارانش بودن، البته در عرصه اهل سنت و در ناحیه اهل تشیع در اونجا دروازه اجتهاد باز گذاشته شد. امی که دروازه اجتهاد باز است به این معناست که دروازه عقل هم باز است. و مدرسه رأی تفاوتی که با مدرسه حدیث داشتی است که مدرسه رأی همیشه بر عقل تأکید میکرد. حدیث وقتی که میگرفت یا متن میگیره، یک انسان باید که ببینه که این زمینه این حدیث چی است، چرا گفته شده، توسط کی گفته شده است، در کدام زمان گفته شده، از نظر لغوی چه معنا داره و جنبه های دیگه زبانی از این مطالعه شود. اون حکمت و مقاصد و اهداف در ورای از چی بوده. این چیزا بسیار مهم است برای شناخت و برای فهم یک متن. دیگه در این عرصه دانشمندان بزرگ در این حوزه به دنیا آمدن و خدمات بزرگی را انجام دادن. و دیگه عقیده هم در عرصه عقیده ماتوریدی ها که بیشتر به عقل در حوزه مذاهب اهل سنت به عقل بسیار نزدیک هستند. منطقه خراسان و اینمی حوزه تمدنی که ما در اونجا هستیم شخصیت‌های بزرگی را در عرصه حدیث تقدیم کرد. و یک کسی به نام ابو حفص کبیر در بخارا به وجود آمد و فرزند از ابو حفص صغیر یکی از شخصیت‌های بزرگی بود که نقش بسیار مهمی در تاریخ این منطقه بازی کرد و یک کسی است که سامانی ها را دعوت کرد و مرشد دینی سلسله سامانی بود در منطقه، که کسایی که علاقه دارن میشن تاریخ بخارا را بخونن، یک مصدر بسیار مهمی است در این زمینه. سامانی آمدن و سامانی ها بازتاب سیاسی یک فرهنگ بودن. دانشمندان بسیار بزرگی داشتن و حتی وزیرایشان، یگانه سلسله که آدم میبینه یا از سلسله های بسیار کمی که وزیرایشان دانشمند بودن امیناست. مثلا میبینیم جهانی یا عدبی یا امثال از این وزیر بودن در دوران سامانی ها و اینها کتابخانه های بسیار بزرگی را در بلخ، در مرو، نیشاپور، سبزوار، غزنه، بخارا کتابهایی را برای بار اول در تاریخ مسلمان ها اینها اساس گذاشتند. مدارس برای بار اول مدارس رسمی در همین حوزه تأسیس شد، تاریخ همتون میگه. و مساجد مراکز علمی بودند و پس از او مثلا دکانهایی بود که به نام دکانهای وراقان، مراکز علم و تحقیق و بحث و پژوهش علمی بود. صفه ها، یک چیز به نام صفه بود که در خانه ها و در باغ ها وجود داشت و مردم در اونجا می آموختند علوم مختلفه. خانه های علما هم یکی از مراکز مهم بحث و پژوهش علمی بود. کاروانسراها هم بسیار مهم بود و در اونجا مردم در کنار ای که وظیفه کاروانسرا را انجام میداد، یک کاروانسرا مردم یک مرکز علمی هم بود. اوقاف نقش بسیار مهمی را در حوزه دینی ما بازی کرده و اینمی دانشمندای بزرگی که ما در تاریخ خود میبینیم اینا محصول اوقاف هستند. اما در تاریخ معاصر ما مثلا عبدالرحمن خان آمد، آخرین کسی بود که اوقاف خاتمه داد، اوقاف نابود کرد
و وقتی که اوقاف نابود میشه عالم دین در جامعه چی میکنه؟ یا ای که جیب خانه میبینه یا ای که جیب حکومت میبینه. چرا باید زندگی کنه؟ و این نیست که منطقه ما همی طبقه دینی در افغانستان یک مسیر انحراف باز شد، فراری شد. در تاریخ مسلمان ها ما دانشمندان زیادی داریم. تقریبا 4000 دانشمند در تاریخ مسلمان ها هست که نامهایشان با اون شغل و پیشهشان پیوند داره. پسوند نامشان عبارت از اون شغل و پیشهشان است. مانند قدوری یعنی کسی که دیگ میسازه. مانند قفال، کسی که قفل میساخت در آسیای میانه، مثلا در ترکمنستان چندین عالم به نام قفال وجود داره. مثلا به نام ماوردی، کسی که آب گل میفروخت. آجری، کسی که خشت میفروخت یا خشت میزد. دانشمند تقریبا 4000 دانشمند فعلا ما میتونیم که نشان بدیم که در پسوند نامشان اون پیشهشان است. یک دانشمند باید یک پیشه داشته باشه به خاطر امرار حیات تا ای که سخن حق بگوید. وقتی که معیشت با شریعت مزج میشه انحراف به وجود میاد. یکی از راههایی که باید این علاج شود، یکی از چیزهایی که در جامعه باید علاج شود امی است. با آن که رأی و عقل محترم شمرده شد در این حوزه، میبینیم که باز هم انسان خراسانی خود نیازمند عرفان و تصوف احساس نمود تا به می التزام دینی خود تراوت و معنویت و تازگی ببخشه. و حافظ میگه که با عاقلان بگوی که ارباب ذوق را عشق است رهنمای، نه اندیشه رهبر است. تصوف و عرفان دارای زبان لطیف و دلپذیر است که به مانند آهنگ موسیقی دل و روح انسان نوازش میده. و تصوف ما از ادبیات ما هم مدد خواسته و چون ادبیات هم به مانند تصوف با احساس و عاطفه و شور و عشق سر و کار داره، با هم تلاقی کردن و در جهت اونمو دلچسب ساختن بیشتر فقه و دین کاری را انجام دادن. صوفی به همه چیز عشق میورزه و صلح کرم میخواهد و زمین است که زیمن عشق، شاعر میگه زیمن عشق به کونین صلح کل کردم، تو خشم باش و زما دوستی تماشا کن. تصوف میخواهد که تعصب در کوره خود ذوب کنه و راه را برای خدمت جامعه آماده بسازه. امیست که سعدی میگه که طریقت به جز خدمت خلق نیست، به تسبیح و سجاده و دلق نیست. و یا حافظ میگه که یک حرف صوفیانه بگویم اجازت است، ای نور دیده صلح بی از جنگ و داوری. اگر تسامح و مدارا و دوری از تعصب و سختگیری را دلیل بر پختگی یک فرهنگ بدانیم، امی سلسله را که من یاد کردم اینا را میتوان نماد برجسته این پختگی دانست. ما در جمع سلسله هایی که در منطقه حکومت کردن سلسله سامانی را به این خاطر انتخاب کردیم که توجه بسیار زیادی به علم و دانش و فرهنگ داشتن و در این دوره دانشمندان فراوان تقدیم جامعه انسان شد. دانشمندان فراوانه فقط به می لحاظ. چرا در جامعه ما فعلا واقعا جامعه ما دچار آشوب‌های عجیبی است، دچار بحران اجتماعی و قومی است و بسیار مشکل است که ما حقایق بدون در نظر داشت همچون امور ببینیم. یکی که مردم متهم کنیم که چرا یک گپ گفته، اکثرا همین رقم میشه و حقیقت دیده نمیتونیم. و این سلسله بر مبنای اراده مردم آمدن و حکمت و عقل خدا اساس کار قرار دادن. روی کار آمدن این سلسله با خشم و خشونت و جنگ نبود و آثار عرفانی که در این دوره تقدیم شد از تساهل و صلح و تسامح موج میزنه. بایزید بسطامی، ابو سعید ابوالخیر، قشیری، هجویری سمبل های معنویت و فضیلت و آزادگی به شمار میره و این عرفان آنچنان نیرومند بود که میتوانست روان یک انسان بودایی را و یک انسان مسیحی را به ما اندازه تحت تاثیر قرار میده که روان یک انسان مسلمانه.
و مدارا با خصم خصلت دیگر این گروه بود که نمونه های فراوانش در تاریخ داریم. اما پس از قرنها حوزه ما وارد یک مرحله نو شد. چند کار صورت گرفت. اولی که روس‌ها آمدن آسیای میانه را گرفتن و در روی یکی از مراکز اعتدال، مراکز دینی که اندیشه معتدل به منطقه تقدیم میکرد، بخارا بود که ما بخارای شریف میگفتیمش و کعبة الاسلام یگان تا مبالغه کرد میگفت. اینجا بخارا را گرفتن. یکی از کارهایی کردن برای می حوزه دینی در اینجا نقطه پایان گذاشتن. حوزه دیگه که در منطقه وجود داشت هند بود. انگلیس ها آمدن هند گرفتن و در اونجا مؤسسه دینی هند منحرف ساختن و فاسد ساختن، قسمی که گاندی میگه. یک تحول دیگه هم صورت گرفت و او است که خلافت عثمانی سقوط کرد. خلافت عثمانی با وجود همه عیب‌هایی که داشت، یک فقه انسانی، یک قرائت انسانی از دین داشتن و با اینمی قرائت خود تانستن که با یهودی ها، با مسیحی ها، با اقوام مختلف در تعامل باشن و زندگی کنن همراهشان. و در قرن 20 یک تحول دیگه هم صورت گرفت. کلی تحولات در قرن 20 صورت گرفته. چی شد؟ تیل برآمد، نفت در صحراهای عربستان سعودی. و این تیل یک انرژی بود که در رگ اهل حدیث و کسایی که قرائت سطحی از دین دارن در رگ از یاد دمیده شد. مؤسسات مختلفی در شرق و غرب دنیا تأسیس شد و اینمی قرائت وارد کشور ما شد و اینمی برداشت و فعلا هم به سرعت روان است و هیچ کس متوجه این مسئله نیست. و کسایی که اهل رأی بودن، مثلا ابو حنیفه می گفت که امی قول خدا و پیغمبرم که گرفتین، یک دفعه عقل خدا به کار ببرین، ببینین که عقلتون چی میگه. وقتی که متن خواندین، در فهم متن، در شناخت متن باید که از عقل کار بگیرین. اما اقبال لاهوری قسمی که میگه پیروای امام ابو حنیفه نه تنها قرآن و سنت، که حتی سخنان امام ابو حنیفه را بدون عقل میخوانند و تطبیق میکنند. و دینمی شرایط اوضاعی که تمدن این منطقه و فرهنگ منطقه به انحطاط کشانده شد، یک گروهی از جوانان در افغانستان آمدند و به نام اسلام کار مسلحانه را شروع کردند. اینا چی کردند؟ در کشور همسایه پاکستان رفتند و از اونجا زیر نام اسلام و به خاطر تأسیس حکومت اسلامی کاری را کردند که در فقه اسلامی در این منطقه، در فقه رایج این منطقه جایی نداره. کار درستی نیست، نبوده، کار مشروعی نبوده که باید نقد شود و تا هنوز نقد نشده. یک کاری که نیازمند است، یک نیازی که فعلا وجود داره، باید که اینمی حرکت نقد شود. حرکت مسلحانه‌ای که در سال 1354 صورت گرفت از طرف گروهی از جوانان در پنجشیر، در بدخشان و در نقاط دیگه افغانستان و در مشرقی. گروهی که به نام طالبا در افغانستان آمدن، اینها محصول دوره که ما به نام تمدنی در سراشیب سقوط و انحطاط این دوره را نامگذاری کردیم. این محصول همین دوره است. در این دوره مبارزه با عقل شروع میشه. بستن دروازه های اجتهاد که قرنها قبل شروع شده بود در این دوره ثمره خود میته. ترویج تصوف زندگی گریز هم اوج میگیره در اینجا و صاعقه مغول یک موج آتشینی از شرق وزیدن میگیره و تمدنی که در اثر کار و عرق و تلاش قرنها دانشمند و فیلسوف و عارف و فقیه و ریاضیدان و طبیب و شاعر و ادیب و معمار و مهندس شکل گرفته، این تمدن میروفه و از بین میبره و میسوزانیش. این تمدن وقتی که نابود میشه، در اینجاست که قرائت دینی هم سخت ضربه میبینه.
طالبان عصاره 8 قرن عقب ماندگی. ما این یک فرمول است که به شکل جمع، یعنی عناصری است که در تشکیل طالبان نقش ایفا کرده. هر گروهی در تاریخ مسلمان اگر پیدا شود که تصور کنه که از پیغمبر این دین که تقواش بیشتر است و دارای ذهنیت و ساختار قبیله‌ای باشه و بغاوت مسلحانه را اساس کار خود قرار بده و از نظر فقهی متحجر باشه و انتقام بگیره و عقده طبقاتی داشته باشه و ایدئولوژیش بیابانی باشه و امر به معروف و نهی از منکر به یک منکر بزرگ تبدیل کنه که خودش منکر است از نظر من، شکلی که تطبیق میشه و دارای تسمیه دینی باشه. این گروه، این عناصر همیشه جمع یکی دیگه در نهایت مساوی میشه به خوارج در گذشته و طالبان امروز. این عناصری است که بین طالبان، یعنی حد مشترکی است که در بین طالبان و در بین خوارج وجود داره. این عناصر فرهنگی، اجتماعی، سیاسی و اقتصادی، اینها در لابراتوار صحرا و بیابان یا تعامل میکنن و این عنصر این معجون مرکب میسازه این عناصر و در تحت شرایط خاص و درجه حرارت خاص. تصور تقوای بیشتر از پیامبر اسلام. امام بخاری از ابو سعید الخدری روایت میکنه که زمان حضرت علی یک مقدار پول فرستاده بود که نمیدونم، بعضیا میگه طلا بوده، بعضی میگه پول بوده. این روان کرده بود به پیغمبر اسلام که صلی الله علیه و سلم که تقسیم کنه. پیامبر این پول میگیره و به 4 تن از خانهای قبایل برایشان توزیع میکنه. یکی زید الخیل بوده، یکی اقرع ابن حابس بوده، یکی عیینه بوده، یکی علقمه از قبایل بدوی و صحرانشین نجد و حجاز. و یک متد را که پیغمبر تعقیب میکرد این بود که به این قبایل پول میداد تا اینکه از گزندشان در امان باشه. همیشه این کارا میکرد به نام مؤلفت قلوبهم. و این پول وقتی که میده یک کسی دیگه هم از قبایل تمیم در اموج نشسته، ریش درازی داره، چشمایش در داخل جمجمهش داخل شده، داره چشمای چخور و سرش هم تراشیدگی، پاچایش بلند. اموجه نگاه میکنه به این تقسیم پیغمبر. پس از جای خود میده و نزد پیغمبر میاد و با بسیار خشونت میگه که از خدا بترس، عدالت کو. پیغمبر بعد طرفش حل میکنه و یک گروه میخواد که ایره تعذیب کنه. حضرت پیغمبر براشون میگه ایره بانین. از پشت از یک گروهی پیدا میشه که قرآن میخوانن، متدین هستن، نمازی که یا میخوانن با نماز شما بسیار فرق داره. نمازی که شما میخوانید در پیش نماز از یا هیچ است. روزی که شما میگیرین با پیش روزی از یا معنای نداره. قرآن میخوانن اما قرآن از گلونشان پایین نمیره. به این معنی که پیام اصلی دین اینا گرفته نمیتونن. چرا این دین وقتی که آمد، اسلام وقتی که آمد، به اقرا، به خواندن شروع شد و تنها اینمی تمدن ها بودن که میتونستن، تمدن های نزدیک بتونن که پیام بگیرن. کسی که امو سطح دانش دینی حتی به سطح پرستش بت ارتقا نکرده باشه چطور میتونه که تو یک پیام بزرگ بگیره؟ امیست که این آدم میگه که از پشت یک گروهی پیدا میشه. حضرت پیغمبر میگه و مسلمان متوجه بودن که آدم چی کارایی را انجام میده. این نامش حرقوس است. ما 2 حرقوس در تاریخ در حدیث داریم. یک حرقوس است که روزی در وارد مسجد میشه در مدینه منوره، در داخل مسجد وضوی خودم میشکنانه در داخل مسجد و صحابه میدون میگن که اینجا جای کارا نیست. این میخیزه و باز ایام آدمی جمع بوده، باز میایه تا اینکه حضرت پیغمبر مانعشون میشه، باز میخواهیش میگه که جای عبادت است. این فرق میکنه. باز میگه که خدایا مرا ببخش، محمد هم ببخش، یارو نبخشی. باز پیغمبر بهش میگه که به میام دعا کن. باز میگه خب یارو ببخش. ما 2 حرقوس داره. و حرقوس دیگه در فکر میگم در حنین بود. پیغمبر میگه تو عادل باش و تو عدالت کو و تو از خدا بترس. پیغمبر میگه که اگه من از خدا نترسم، حقیقی از خدا میترسم. به هر حال این حرقوس مسلمانان متوجه هستند که چه کارهای خاط انجام بده.
در جنگ صفین که در بین امام علی و در بین معاویه جنگ صورت میگیره، میبینن که هرقوس اینمی آدم یکی از رهبران نحله خوارج در میجه، علم خوارج بالا میکنه و یکی از مؤسسین حرکت خوارج اینمی هرقوس ذوالخویصره است و این در جنگ نهروان کشته میشه. و وقتی که میرن میبینن که علائم دیگه هم در وجودش هست که گپ به درازا نکش، از او صرف نظر میکنیم. گروهی که به نام خوارج در تاریخ مسلمان ها ایجاد شدن، اینها فکر میکردن که چیزی که در شریعت اسلامی آمده و قرآن گفته و سنت گفته بسیار کم است، باید که آدم ایره بیشتر اسلامی بسازه. و پیغمبر اسلام قضیات متقی نبود و قضیات عدالت نمیکن، ما باید بیشتر عدالت کنیم، بیشتر متقی باشیم. از کارهایی که انجام دادن گفتن سوره یوسف این معقول نیست که جز قرآن باشه، چرا این از عشق عاشقی گپ میزنه و از شأن قرآن بالاست، پایین است. و به این لحاظ گفتن که سوره یوسف جز قرآن نیست. گفتن که اینمی غذای اهل کتاب که تمام مذاهب اسلامی او را حلال میدونن، گفتن این حرام است. گفتن که ماهی باید که ذبح شود. گفتن که زنها باید در همه حالتها نماز بخوانن، روزه بگیرن، عذری باید نداشته باشن. و از همین لحاظ در افغانستان وقتی که گروه آمدن، واقعا یا تصور کردن که اینها نسبت به پیغمبر متقی تر هستند. و از همین لحاظ ریش در تاریخ مسلمان ها در هیچ دوره در 1400 سال هیچ کسی به خاطر ریش کسی را تازیانه نزده، هیچ کسی به خاطر ریش کسی را تحقیر نکرده، هیچ کسی به خاطر ریش کسی را حبس و بندی نکرده و ریش به عنوان یک جرم شناخته نمی شده. مسلمان ها مثلا شیخ ابو زهره در مصر بزرگترین دانشمند قرن 20 ریش خودم می تراشید. یعنی یک رأی است در بین علما، به هر حال خود ریش هر چی باشه رکن ششم اسلام نیست. و در این شرایط ای آمدن بدون در نظر داشت شروط و بدون در نظر داشت اوضاع جامعه حدود به شکل بسیار اسراف‌آمیزش تطبیق کردند. در اون وقت گفته در زمان طالبا گفته سعدی که میگه که چنان آسمان بر زمین شد بخیل که لب تر نکردند زرع و نخیل، بجوشید نجوشید سرچشمه های قدیم، نماند آب جز آب چشم یتیم، نبودی به جز آه بیوزنی، اگر بر شدی دودی از روزنی، نه در کوه سبزی نه در باغ شخ، ملخ بوستان خورد و مردم ملخ. در شرایطی که ملخ بوستان هم میخورد و مردم ملخ هم میخوردن در افغانستان، در همین شرایط اینها اینمی حدود و اینمی جزاها را به شکل بسیار افراطیش در افغانستان تطبیق کردن که در هیچ جای هیچ وقتی این رقم تطبیق نشده. اولی که در سالهای قحطی حتی اونم اسلامی ترین حکومت در تاریخ مسلمان ها این چیزا را تطبیق نکرده و افغانستان پیوسته در حالت قحطی بود. دیگه ای که شریعت اسلامی تنها جزا نیست، پیغمبر از جزا شروع نکرده دعوت خدا. مسئله دیگه که حتی قطع دست، یعنی این فعلا علمای اسلامی بحثای را در ارتباط آغاز کردن. مسئله دیگه ای قاضی ها و شرایط محاکمه سالم نبود به هیچ صورتی. مسئله دیگه ایش که تدرج در تشریع در شریعت اسلامی یک چیز به نام تدرج میگن که قدم به قدم، این کارا را اینا مراعات نکردن و ریش رکن ششم اسلام ساختن و کاری که در هیچ جای در هیچ وقتی از زمان پیغمبر تا امروز صورت نگرفته. و این نیست که قشر دینی در اینجا به انحراف کشانده میشه و گروهی به نام طالب خود مسما کردن، اینها پرچم دین در پیشانی خود نصب میکنن و نماینده خدا و سخنگوی خدا در روی زمین اعلان میکنن. و ما در تاریخ خود در بین ادبا و سخنورا و عارفا و حکیمای خود از گذشته ها میبینیم که شکایت دارن از این طبقه. مثلا نظامی یک مناجاتی داره که دل انسان نرم میکنه، ذوب میکنه، حتی امروز هم وقتی که آدم میخونه ای مدنی برقه و مکی نقاب، میگه سایه‌نشین چند بود آفتاب، دین تو را در پی آرایشند، در پی آرایش و پیرایشند، بس که ببستند برو برگ و ساز، گر تو بیایی نشناسیش باز. از طرفی رخنه دین میکنند و از دیگر اطراف کمین میکنند،
باز کشین مسند از آسودگان، غسل ده این منبر از آلودگان. و اینمی مفهوم است که حتی سخنگوی دیگه ادبیات ما که اقبال است میگه که زمن بر صوفی و ملا سلامه که پیغام خدا گفتند ما را، ولی تعویلشان در حیرت انداخت خدا و جبرائیل و مصطفی را. خدا میگه ما چنین چیزی را نفرستادیم و جبرائیل میگه این چیزی را ما حمل نکردیم و مصطفی میگه این چیزی به من نامده. این چیزی که یقینا در عصر طالبا دیده شد. عنصر دیگه که از عناصر طالبانیسم است ذهنیت قبیلوی است. امام ابو زهره میگه که در عربستان قبل از اسلام دو تجمع بسیار بزرگی از قبایل عربی وجود داشت. یکی قبایل مدار بود بر وزن گوهر مدار، و یکی هم تجمع قبایل ربیعه، و اینها همیشه در کشمکش بودند. وقتی که پیامبر اسلام مبعوث شد، قبایل ربیعه یک حساسیت در برابرش داشتن و قبایل یمن. و زمانی که پیغمبر رحلت کرد، اولین گروهی که پرچم بغاوت بالا کرد قبایل ربیعه بود و قبایل یمن. یکی از افرادی قبیله به نام اشعث ابن قیس است که رهبر قبیله کنده است. و این وقتی که در سال اخیر حیات پیغمبر نزد پیغمبر میایم، مسائل قبیلوی را مطرح میکنه. میگه ما شما از یک قبیله هستیم. حضرت پیغمبر میگه چی فهمیدی که ما از یک قبیله هستیم؟ میگه که کاکای خودت با فلانه میآمد و همیشه میگفت که ما از یک. گفت نه، اونا تجارت پیشه بودن، به خاطر تجارتشون یگان دفعه این گپا را میزدن. یعنی خواست که این دروازه بحث قبیله را ببنده. عبدالله ابن در جنگ سفین، پس از جنگ سفین، حضرت پیغمبر صلی الله علیه و سلم خواست که عبدالله ابن عباس به عنوان نماینده بفرسته و معاویه عمرو ابن عاص. اما اینمی رهبرای خوارج گفتن که نه، عبدالله ابن عباس قریشی است و از مدر است و عمرو ابن عاص هم از این جمع شماست، ما این قبول نداریم. امیست که قبول نکردن اینمی حکمیت و میانجیگری عبدالله ابن عباس. یعنی اونمو سبقی قومی و قبیلویشون در اون وقت بسیار برجسته بود. و یکی از شاعرای از اینها در زمان عباسی ها شعر داره: الم تر ان الله اظهر دینه و صلت قریش خلف بکر ابن وائل. در اون وقت یکی از منصوبان خلافت عباسی آمد به خوارج پیوست و در این اثنا یا شعر گفتن که دیدی که یکی از افراد قبیله قریش آمد در پشت ما نماز خواند. این را به عنوان یک افتخار یاد کردن. خوارج در سیستان افغانستان هم آمدن در اون وقت و دو قبایل با هم برای چند سال جنگ میکردن که کتابای تاریخ خود ما و شما، کتابایی که در دسترس ماست، حکایتش به تفصیل ذکر کرده. قبایل در شمال افریقا هم رفتن و در اونجا یک بار قبایل عرب و بربر با هم درگیر شدن که خوارج نقش بسیار بزرگ مهمی را داشت در این درگیری قبیلوی. عرب‌های قدیم و جدید بار دوم با هم درگیر شدن. عرب‌های قیسی و کلبی بار سوم. بار چهارم عرب‌های عدنانی و قحطانی و بار پنجم عرب‌های مداری و یمنی در شمال افریقا. یعنی جنگ‌های قبیلوی فراوانی را خوارج در اونجا برا انداختن زیر نام دین. اکثرا از قبیله خود زیاد یاد نمی‌کردن، از کشش‌های قبیلوی، اما دین عنوان قرار می‌دادن، اما اساس کارشان اون قومی و قبیلوی بود. فعلا هم ما می‌بینیم در تمام ساختارهای قبیلوی در هر جای دنیا که وجود داره در اونجا همین خوارج عصر دیده میشه. مثلا ما می‌بینیم در افغانستان، در پاکستان، در یمن از قبیلوی ترین جوامع خاورمیانه است. مثلا در یمن یک خان قبیله را قسم میکنن که آمده بالای تانک، اون یک خانهای قبیله تانک دارن، بالای تانک سوار بوده و آمده در دان دروازه صنعا پایتخت، باز کسی تلاشی میکردم، چک پوینتی که بوده، آمده تلاشی کرده تانک داخلش، باز گفته سلام نداری؟ گفته نه گفته خیلی برین دیگه. و گپ جالبی که در یمن امی رئیس اتحاد قبایل رئیس پارلمان است. رئیس اتحاد قبایل نام رسمی امی تشکل است. رئیس اتحاد قبایل
رئیس پارلمان است و رئیس پارلمان رئیس اتحاد قبایل است. در همون جمعی گروه فعلا بسیار قوی هستند. در صومال وجود دارند جامعه قبیلوی. در صحرای شمال افریقا، صحارا به انگلیسی هم میگن، نه الصحرا الکبرى به عربی، شمال صحرای بسیار بزرگ است، اونجا ساحه جولانشان است. مالی یک جامعه کاملا قبیلوی است، در اونجا زندگی میکنن. یعنی در هر جایی که شما ببینین، هر جایی که اینمی ساختارهای قبیلوی وجود داره، اینها گمشده خود در اونجا میافند. اما مثلا میبینیم که در ترکیه نیستن، در ایران نیستن، در مصر چند وقت پیش شنیدیم که در سینا یک کشمکش صورت گرفت، شاید شنیده باشین. در اونجا قبایل وجود داره در شمال سینا که اونم گهواره از اینا بوده. شمال مصر و جنوب مصر ساختارهای قبیلوی داره. البته وقتی که از مسئله قبیله و قبیله گرایی گپ میزنیم، هدف ما یک گروه خاصی نیست. همه جوامع بشری مرحله را طی کردند. مرحله قبیله‌ای بودن یکی از مراحل تکامل اجتماعی است. اما هدف ما است که ما با ذهنیت مشکل داریم، با افراد مشکل نداریم، با نژادها مشکل نداریم، با انسانها هر کسی که باشه مشکلی نداریم. مشکل با ذهنیت است. ما با این ذهنیت باید مبارزه کنیم و این مبارزه بسیار طولانی میخواهد، این توسعه میخواهد. بدون توسعه بسیار مشکل است و بدون آگاهی. ادبیات ما و دانشمندان و سخنوران و علمبرداران عرفان و ادبیات در حوزه ما همیشه خواستن که اینمی ذهنیت در برابرش مبارزه کنند. یکی از نمونه هایش مثلا اینمی داستان لیلا و مجنون است که ما از یک زاویه برش میبینیم، اما زوایای مختلفی داره که آدم باید سرش کار کنه. مثلا نظامی، امیر خسرو، جامی مثلا داستانی دارن به نام داستان لیلا مجنون. و مثلا جامی اینمی را یک مناسبتی میدانه به خاطر مبارزه با اینمی ذهنیت قبیلوی و مناسبات قبیلوی و تعصب قبیلوی. جامی میگه که گفت لیلا به حسن بالاست، لیکن به نسب فروتر از ماست. عاشق به نسب چه کار دارد که از هر چه نه عشق عار دارد. گفتی که بکینه آن قبیله داریم هزار کید و کینه. ما را که ز مهر سینه چاک است، از کینه دیگران چه باک است. گفتند که یک روز بیش است که از وی دل این قبیله ریش است. دیگه او مسئله عشقی که در بین لیلا و مجنون واقع شد، اصلا به گفته این شاعر ما در بین افراد دو قبیله بود که شاعرای ما بالای عشق تاکید میکنن و میگن که عشق از هیچ چیز فراراهش مسدود کرده نمیتونه و هیچ چیز مقاومت در برابرش نداره و همه تاکیدشون همیشه بالای عشق است. و مولانا یک سخنور بزرگ و علمبردار بزرگ این فرهنگ و تمدن، این هم اینمی تعصبات قومی و قبیلوی را اساسش از آغاز آفرینش خلقت میدانه. میگه که شد عزازیل از این مستی بلیس، که چرا آدم شود بر من رئیس. خواجه ام من نیز و خواجه زاده ام، صد هنر را قابل و آماده ام. من ز آتش داده ام او از وحل، پیش آتش مر وحل را چه محل. او کجا بودن در آن دوری که من، صدر عالم بودم و فخر زمان. مسئله دیگه که از مشترکات خوارج قدیم و جدید است، بغاوت مسلحانه است که در تاریخ مسلمان ها مذاهب تسنن و تشیع بغاوت در برابر حکومتی که خود مسلمان میدانه حرام میدانند. تمام مذاهب اسلامی. یک استثناء وجود داره در جمع این مذاهب که خوارج است، تنها یک استثناء. احادیث صحیح وجود داره، مثلا نووی، طحاوی، اشعری، بجدوی در عرصه کار اهل سنت که میگن که حتی امام اگر رئیس یک دولت، حتی اگر فسق هم میکنه و ظلم هم میکنه، باید که در برابرش آدم صلاح نگیره. چرا اینا اساسا معتقد به
قدرت نرم هستند، soft power. چند سال پیش امی رئیس دانشکده حکومت government در دانشگاه هاروارد یک کتابی نوشته کرد به نام soft power، قدرت نرم. قدرت سخت واقعا مشکلاتی را خلق میکنه. وقتی که در یک جامعه ما آشوب و اغتشاش شروع میکنیم، دروازه فتنه و فساد باز میشه و نهایتش تنها خدا میدانه. اما اگر استفاده کنیم از قدرت نرم، ما میتونیم جامعه را هم اصلاح کنیم و هم زمینه های گسترش فساد و ظلم و جور را ببندیم. جنگ با زمامداران در جهان اسلام در گردونه دور و تسلسل مصیبت قرار داد و مخالفت با حکومتی که در کابل وجود داشت در زمان در سال 1994 بغاوت مسلحانه در برابر همون حکومت و او حکومت با هزار مصیبت و با هزار عیبی که داشت توجیه شرعی نداره. هیچ کسی نتونسته او را توجیه شرعی کنه. بغاوت و تمرد در برابر این حکومت کار اسلامی نبود. میشه کار سیاسی باشه، میشه کار استخباراتی باشه، اما کار شرعی نیست و هیچ توجیه و دلیل برش وجود نداره. مسئله دیگه تحجر فکری است. تحجر سنگوارگی ذهن، ندانستن اهداف، مقاصد و فلسفه دین، ناتوانی در امر ریختن باران وحی بر خاک واقعیت، ناتوانی در امر تفکیک اصول جهانی دین با سنت‌های قبیلوی، عوضی گرفتن یکی ریشه و جای دیگر، ندانستن تفاوت میان فرع و اصل، میان ظاهر و جوهر، میان قاعده و استثناء و میان اولویات و امور ثانوی. یک حکایت معروفی است که در جای دیگه هم حکایت عرض کردیم. امام ابن جریر طبری میگه که در جنگ پیش از جنگ نهروان میگه که یک روز یکی از صحابه پیغمبر روان بود و خانمش هم بود، همسرش. این خوارج را استاد کردن. گفتن تو کی هستی؟ گفت من عبدالله ابن خباب هستم. گفت خب ما نامت شنیدیم، برای ما یک چند حدیث بگو. یک حدیثی را برایشان خواند که باید در اثنای فتنه آدم چوب سوختی برای فتنه نشه، کوشش کنه فتنه خاموش شود. همین گفتن ما هدف ما همین حدیث بود. یعنی یک مشکل سیاسی با این داشتن. بردنش در کنار آب و ذبح کردنش، حلالش کردن. و خانمش حامله بود، خانمش هم کشتن و شکمش دریدن و طفلش هم کشتن. و یک صحابی دیگه بود به نام ام سنان سیداوی، او را هم کشتن، ذبحشون کردن. این سنت ذبح کردن، این سنت سیئه از اون وقت است. در تاریخ مسلمان ها کمتر کسی را میبینیم که انسان ها را به مثل گوسفند مطابق با آداب و احکام شرعی ذبح شرعی کنه. این خصوصیت دیگه این گروه هست. نظامیگری، با وجود که خوارج یک گروه دینی خودم میدانه، یک مذهب اعتقادی، اما کتابای ما در وقتی که درس میخواندیم در دانشگاه خوارج میخواندیم، بسیار بحث کم است، چند ورق بسیار مختصر است، به خاطر اینکه نظریات زیاد ندارن. اینا مردمای عملی هستند، اینا باید تخریب کنن، بکشن و ایران کنن. خط عسکری و نظامیشون به مراتب پیشتر از خط فکریشان است. یا یک مذهب لشکری هستند و یک لشکر مذهبی. مفتیشان قماندان جنگ است، فرمانده جنگ است و فرماندهشان مفتی است. در جمع رهبران خوارج یک دانشمند هم وجود نداره در گذشته، و در جمع رهبرای طالبا هم امروز یک دانشمندی که سرش به تنش بیارزه وجود نداره. نظریاتشان بسیار ساده و مختصر و دارای تاریخ جنگی بسیار طولانی هستند. آیاتی که در قرآن کریم آمده تنها 1% آیات قرآن در رابطه با جهاد است. 1%. و 1% هم
مفهوم جهاد فرق میکنه. مثلا و جاهدهم به جهادا کبیرا در مکه نازل شده، با اونا با قرآن جهاد گفت، این جهاد منطق است. اما اینا در جمع آیات های قرآن تنها 1% محکم گرفتن و 99% دیگهش که عبارت از انسانیت است و برقراری رابطه نیکو و پسندیده با برادران ما در خلقت که انسان ها هستند و با حیوانات و با طبیعت و با خود ما تمام و با همسایه های ما و با اعضای خانواده، با شوهر، با برادر، با خواهر، با پسر، این مسائل کلش اینا نادیده گرفتن. تنها چیزی که برایشان مهم بودم 1%. ذبح کردن، سوختن خانه ها، قطع کردن درختان، پر کردن کاریزها، بی حرمتی بر مساجد، این از میراث های خوارج است. در بیحق، در سبزوار، در هرات، در قندهار، در هلمند، در نیمروز 1200 سال پیش کارا را انجام دادن که تاریخ به تفصیل این وقایع را ثبت کرده. خصوصیت دیگه ای که دو گروه را با هم جمع میکنه مسئله انتقام است. ابن کثیر در البدایه و النهایه حکایت میکنه که میگه یک روز عبدالرحمن ابن ملجم و برک ابن عبدالله تمیمی و عبر ابن برک ارسیشون نشستن و گفتن که کسایی که در نهروان کشته شده باید ما انتقام از یارا بگیریم و به می لحاظ برنامه وضع کردن که یکیش بره عبدالله ابن عباس عمرو ابن عاص در مصر ترور کنه و یکی دیگهشون علی ابن ابی طالب و نفر سومشون معاویه را. کسی که در مصر رفت و اشتباه کرد یا کسی دیگر ترور کرد. کسی که رفته به خاطر ترور معاویه ابن ابی سفیان او حمله کرد اما کارگر نیافتاد حملهش. اما یگانه کسی که موفق شد عبدالرحمن ابن ملجم بود. ای آمد در مسجد، یعنی حمله بالای دشمن در داخل مسجد، یعنی هر سه جایی که یا حمله کردن مسجد بود. یعنی اون روز شما تعجب نکنین اگر طالبان میرن در داخل مساجد و در سر قبرستان ها در محافل فاتحه خود انفجار میدن، قابل تعجب نیست. بی حرمتی بر مسجد و انتخاب مسجد به عنوان کشتارگاه از اون وقت شروع شده. اینها مسجد برای ترور شخصیت های سیاسی انتخاب کردن و عبدالرحمن ابن ملجم یک روز نشسته بود و به صورت تصادفی قطام ابن شحنه بنت شحنه را دید، یک زنی بود، باز خواست که او را طلبگاری کنه و طلبگاری کرد و او گفت مهر من سر علی، امام علی است. گفت خیلی من بیازو تصمیم امیر دارم که این کار انجام بدم. همیست که ازدواج میکنن و اونمو آتش عشق با آتش انتقام در میآمیزه و یک مصیبت بزرگی در اونجا با وقوع میپیونده. عبدالله ابن وهب راسبی این یکی از شخصیت های مؤسس از اینا در در سفین، این میگه که یک شعر داره، انا ابن وهب الراسبی شاری اضرب فی القوم لاخذ ثأری. میگه نه ما وهب راسبی است، ابن وهب راسبی است، میگه که ما شمشیر به خاطر انتقام میزنم، به خاطر انتقام ما شمشیر میزنم. بسیار به صورت برهنه مسئله انتقام در او وقت مطرح کرده. اما در تاریخ مسلمان ها انتقام انگیزه نبوده در زمان پیغمبر صلی الله علیه و سلم و پس از حضرت پیغمبر. و این سخنگوی بزرگ ادبیات ما حضرت مولانا میگه که از علی آموز اخلاص عمل، شیر حق را دان منزه از دغل، در غزا بر پهلوان دست یافت، زود شمشیر بر آورد و شتافت، او خدو اندوخت بر روی علی، افتخار هر ولی و هر نبی، در زمان انداخت شمشیر آن علی، کرد او اندر غزایش کاهلی، گشت حیران آن مبارز دید عمل، و از نبودن عفو رحمی بی محل، گفت بر من تیغ تیز افراشتی، از چه افگندی مرا بگذاشتی؟ گفت من تیغ از پی حق میزنم، بنده حقم نه مأمور تنم،
چون خدو انداختی بر روی من، نفس جنبید و تبه شد خوی من. نیم بحر حق شد و نیم هوا، شرکت در کار حق نبود روا. گبر بشنید و نور شد پدید، در دل او تا که زنارش برید. گفت من تخم جفا می کاشتم، من تو را نوع دیگر پنداشتم. تو تبار و اصل و خیشم بوده ای، تو فروغ شمع و کیشم بوده ای. عرضه کن بر من شهادت را که من تو را دیدم سرافراز زمن. تیغ حلم از تیغ آهن تیزتر، بل ز 100 لشکر ظفر انگیزتر. در ادبیات ما همچنان یک مفهوم دیگه است که در این ارتباط میگه که گرم هزار تعنت کنی و تعنتیهی، منانیم که ره انتقام برگیرم. اما امروز ما میبینیم که هر روز اعلان میکنن که ما انتقام این عضو خودم میگیریم و انتقام این حادثه را میگیریم، انتقام این عملیات را میگیریم، که شب و روز از رسانه های گروهی ما و شما میشنویم که یک خصوصیت اسلامی نیست و این از بیشه خوارج و از منبع خوارج آب میخوره. عقده طبقاتی یک عنصر دیگه است که دو گروه را با هم نزدیک میکنه. زمانی که اسلام آمد، در صدر اسلام پیامبر اسلام صلی الله علیه و سلم اعلان نبوت کرد. در عربستان او زمان در امو منطقه چند گروه وجود داشت. یکی تجارت پیشگان بودند که قریش، و اینها رحلت الشتاء و صیف در قرآن هم ذکر شده، می رفتن به خاطر تجارت به شام و به یمن و حتی تا مصر و گاهی هم تا هند می رفتن و مال تجارت می آوردن و داد و ستد تجارتی بود و از امی را امرار معاش می کردن. یک گروه دیگه زراعت پیشه بود در مدینه که زراعت میکردن، باغای خرما و امثال دیره میکشتن. یک گروه سوم کسایی بود که برده بودند، بردگانی که از شمال افریقا و از مناطق دیگه افریقا و از خراسان و از این مناطق بودن که اینا هر کدامش هنر داشتن و بر مبنای هنر خود یا امرار معاش میکردن. اما یک گروه دیگه بود که در بیابانها بودن و در اطراف مدینه تا آخر هم مسلمان نشدن و در سال آخر حیات حضرت پیغمبر صلی الله علیه و سلم یا آمدن و مسلمان شدن و قرآن میگه که قالت الاعراب آمنا. یعنی گروهی از اعراب بیابان نشین و بیابانگرد میگن که ما ایمان آوردیم. قل لم تؤمنوا ولکن قولوا اسلمنا. برایشان بگو شما ایمان نآوردین بلکه شما تسلیم شدین. قرآن امروز هم ما این تلاوت میکنیم در قرآن. در همین وقت این گروه آمدن و به خاطر ای که در جنگ های گذشته نبودن، باید که اینا در جنگ بپیوندن و به خاطری که غنیمت به دست بیارن باید مسلمان ها را تکفیر کنن، خوارج. و همیست که مسلمان ها را تکفیر کردن تا ای که غنیمت برشان حلال باشه. یکی از مصادر معیشتشان غنیمت بود. و همین رقم میبینیم که اکثر صحابه پیغمبر افراد بسیار بینوا و مسکین است، اما وقتی که بینوایی و فقر و مسکنت اساس عقده شوه، این قابل قبول نیست در دین. همیست که زکات به وجود آمده تا اینکه این عقده ها از بین بره، مثلا خیرات آمده و امثال از این که عقده مشکل جامعه را حل نمیکنه. و همین رقم میبینیم که رهبر طالبان میگن در 3 سالگی پدر از دست داده و آدم بی زمینی بوده و بی هنری بوده و این عقده ها وجود داشت. و وقتی که اوقاف از بین رفت در افغانستان، طالبان علوم دینی همیشه دستشان چشمشان به دست مردم بود و این مشکلات کلانی را خلق کرده که تا وقتی که یک چاره بر ازی سنجیده نشه این مصیبت می آفرینه. یک مسئله دیگه که باید سرش گپ بزنیم که همین ایدئولوژی خشک است، ایدئولوژی خونین است، ایدئولوژی ویرانگر است. در طول تاریخ مسلمانان هیچ تمدن‌هایی که در غزنه و در بلخ، در هرات، در سمرقند، در بخارا، در استانبول، در اصفهان، در بغداد، در قیروان، در قاهره، در دمشق، در هر جایی که در اندلس
تمدن‌های ایجاد شده، خوارج هیچ نقشی نداشتن در تأسیسش، هیچ نقشی نداشتن. تنها وظیفه اینا نابودی تمدن‌ها بود. امر به معروف و نهی از منکر یک بحث دیگه است در رابطه با خوارج. و البته ما با یک منکر روبروی هستیم به نام طالبا، منکر بسیار بزرگ. مسئله امر به معروف و نهی از منکر در گذشته ها هم وقتی که اعلان وجود کردن طالبا، اما رهبرانشان اولین سخنی که گفت باید با خاطر امر به معروف و نهی از منکر خوارج در پس از جنگ صفین باید ما کاری کنیم و نام خدا را رحمان گفت. این نکته بسیار مهم است، رحمان، به خاطر رحمان. و وقتی که ما تاریخ اسلام رو مطالعه میکنیم، رحمان نام خدای همین قبایل بوده در اون وقت پیش از اسلام، یک چیز به نام رحمان میگفتن و این نام رحمان در اونجا ذکر میکنم. البته مسئله امر به معروف و نهی از منکر این یک امر وقتی که در چارچوب کار طالبا وقتی رو مطالعه میکنیم یک امر دینی نیست، یک مسئله روانی است. وقتی که کس استاد میشه و آدم نصیحت میکنه که کارا بکو و این کارا نکو، این در حقیقت میخواد که خدا در یک مرحله بالاتر قرار بده و جانب مقابل در مرحله پایینتر اینمی اکسرسایز کنه، پرکتیس کنه اینمی پاور خدا، قدرت خدا. مسئله مهم در این ارتباطی است که میخواد خدا وسیع و قیم جامعه و سرپرست جامعه خدا قلمداد کنه. جامعه افرادی است که نادان، بیدین، بیگانه با همه ارزش ها، باید ما یا را تربیت کنیم. به این شکل یا فکر میکنن. مهمترین اداره طالبا وقتی که تأسیس به نام امر به معروف و نهی از منکر بود که نقش یک سازمان جاسوسی را بازی میکرد در ادارات حکومتی. امر به معروف و نهی از منکری که در اسلام وجود داره هیچ گونه رابطه با کیبل، با شمشیر، با اهانت، با توهین، با حبس، با این چیزا نداره. ما میبینیم که امر به معروف عرف وقتی که در قوامیز، در دیکشنری های زبان ما مراجعه میکنیم، عرف مثلا در مقاییس لغه به چیزی گفته میشه که نفس آدمی در برابرش احساس راحت کنه. وقتی که میبینیش احساس راحت کنی و میشنوی. اما طالبا رو طرفش که میبینه انسان هر کسی که باشه اگر آدم سالم باشه احساس راحت نمیکنه. حتی وجود طالبان یک منکر است. وقتی که پیغمبر اسلام آمد بر ارزش‌های بسیار بزرگی تأکید کرد. قرآن میگه که ارأیت الذی یکذب بالدین، میگه آیا دیدی کسی که دین تکذیب کرد و روز آخرت تکذیب کرد؟ فذلک الذی یدع الیتیم، او کسی که پروای یتیم نداره، یتیم میرانه. ولا یحض علی طعام المسکین، میگه که برای مسکینا غذا نمیده. پرورش کشیدن دست بالای سر یتیم و نان دادن مسکین یکی از ارزش‌های امر به معروف و نهی از منکر در اسلام محمد ابن عبدالله است، نه در اسلام خوارج و اسلام ملا عمر. قرآن محمد که آمد گفت که و اذا الموعودة سئلت، وقتی که این دختر کودک بیگناه، دختری که دفن میشه در روز قیامت، از این سوال میشه و اذا الموعودة سئلت بأی ذنب قتلت، به کدام گناه تو کشته شدی؟ قرآن از دخترای مسلمان یاد نمیکنه، چرا اوقات قبل از اسلام اینا دفن شده بودن و کشته شده بودن. از همین دخترها به عنوان یک انسان حکایت میکنه قرآن، از قتل نفس یک انسان حکایت میکنه و این یک ارزش بزرگ است برای ما. قرآن میگه که وقتی که خدا در رابطه با خدا گپ میزنه ارایت الذی اطعمهم من جوع و آمنهم من خوف، میگه خدایی که اینها را از گرسنگی نجات داد و غذا برشان داد و از ترس هم اینا را نجات داد و آمنهم من خوف. اما در اداره‌ای که اداره خوارج گذشته و خوارج نوین چیزی به نام امنیت غذایی و چیزی به نام امنیت سیاسی وجود نداره. قرآنی که با محمد ابن عبدالله آمد و از اقرأ شروع کرد، بخوان، از قلم حرف زد و از علم حرف زد. در 5 آیت اولی که بار نخست نازل میشه تقریبا 7 بار 8 بار از علم یاد میشه و همیست که ملت های متمدن منطقه این پیام خوبتر دانستن گرفتن و مغز متفکر اینمی رسالت شدن.
اما خوارج نتونستن این پیام بگیرن، نه در گذشته نه در امروز. قرآن میگه ما اغنى عنه ماله و ما کسب. اینمی دشمن رسالت پیامبر میگه که هر قدر مالی که داشت و هر قدر پولی که اندوخت این به دردش نمیخوره. اعلان جنگ داد این پیام با اونمو زراندوزان مفسد و فاسد در جامعه. ویل لكل لمزة همزة الذي جمع مالا وعدده. به همین مفهوم قرآن در مکه میگه که الهاکم التکاثر حتی زرتم المقابر. میگه که شما را کثرت‌گرایی هلاکتان ساخت، یا الهاکم یعنی شما را مشغول داشت به خود، حتی زرتم المقابر، تا ای که به قبرها رفتین. در اون وقت در قبایل عربستان سعودی برخی قبایل میگه که ما اکثریت هستیم، قبایل دیگه میگه نه ما اکثریت هستیم. جنگ اقلیت و اکثریت در اون جامعه جریان داشت تا ای که اینها در حد بسیار مسخرهش گپ رساندن و رفتن قبرها را حساب میکردن که قبر افراد زنده و مرده، حالا ما فعلا زنده ها را حساب نمیکنیم، ادعا داریم، اما اونا مرده ها را هم حساب کردن. اما قرآن آمد و پیامبر اسلام صلی الله علیه و سلم آمد گفت که این کاری را که این بازی را که شما شروع کردید این یک چیز بی مفهوم است، یک چیز بی معناست. الهاکم التکاثر حتی زرتم المقابر کلا سوف تعلمون. شما یک وقتی باز میدانید که کار نادرست است. البته هدف ما از این حرفی است که این از ارزش‌های بزرگ و ارزش‌های جهان شمولی بوده که امر به معروف به او صورت می‌گرفته و امر به معروف یک امری است که انسان احساس راحت در برابرش کنه. ارزش‌های بزرگ و ارزش‌های بزرگ انسانی اساس این سنت است. تسمیه دینی، امی گروهی که به نام خوارج در گذشته شناخته شدن، اینا را به نام قاریان یاد میکردن در اون وقت، قراء. ابن ابی شیبه میگه که ما در اون زمان خوارج قاری ها نام میکردیم. چرا قاری میگفتن؟ به خاطر اینکه اینها تنها قرآن میخواندن. اما یک کسی فیلسوف است، من دوستایی که در عرصه تعلیم و تربیت درس خوندن یا کار میکنن، بنجامین بلوم، فیلسوف امریکایی است، او یک نظریه بسیار بلوم تکسانومی، یک نظریه بسیار معروف داره. میگه که این مراحل آموزش و پرورش میگه دارای 6 مرحله است. یکی حفظ است و کسب معلومات که حفظ میکنی، دیگه فهم است که بدانی اونو متن، مرحله سومش تطبیق است، اپلیکیشن، مرحله چهارمش تحلیل است، مرحله پنجمش از ترکیب است که این اجزای این مسئله چقدر از کدام عناصر تشکیل شده، و مسئله ششمش هم ایوالویشن، ارزشیابی است. اما قاریان در اون وقت پشت گپا تنها حفظ میکرد، در مرحله اول آموزش بودن و امروز هم طالبا در مرحله اول آموزش هستند. یک کسی را یک قاعده نحوی را پرسان کردن در افغانستان، گفتن که این مسئله چه رقم است؟ او که یک کتاب به نام کفایه، کافیه این کافیه را از اول تا نیمش خوان از حفظ. گفت سوالت جواب دادیم یا دیگه شم بخوانم؟ دیگه ما یک مشکل کلانی که در کشور خود داریم اینمی حفظ کردن است. یعنی به نام critical thinking در جامعه ما وجود نداره. بله، خوارج در تاریخ افغانستان. خوارج یک چیز نوی نیست در افغانستان. اینها برای مدت 3 قرن در ساحه جنوب غربی افغانستان اینها حکومت کردند. اینها سکه به نام خود میزدن در یکی از مراحل تاریخ و امارت داشتن و این منطقه با وجودی که شخصیت‌های بسیار بزرگ مانند داود سجستانی، خطابی، ابن حبان به فرهنگ مسلمان‌ها تقدیم کرده، اما با وجود از این گپ‌ها هم گهواره 3 گروهی از خوارج بوده. یکی حمزیه، یکی خلفیه، یکی غالبیه. 3 گروه خوارج در اینجا زاده شدن. گردیزی در حدود العالم میگه که در رابطه با گردیز میگه که مؤلف حدود العالم
مؤلفش معلوم نیست. مؤلف حدود آن میگه گردش و مردمان آن خوارجند، یعنی در این ساحه وجود داشته. اینو از بیرون آمدن و در اینجا برای خود پایگاه گرفتن. امی نویسنده افغانستان عبدالحی حبیبی هم در کتاب افغانستان بعد از اسلام خود میگه که در اراضی جنوب افغانستان که به سیستان متصلن آثار خوارج دیده می شود. صفحه 85. باز یاد میکنم میگه سیستان و شواطئ هلمند در سالهای 173 قرارگاه خارجیان بود. در اینجا خوارج وجود داشتند و منطقه را کلش در دهانه یک آشوب و فتنه قرار دادند برای مدت طولانی، تا اینکه یک گروه به نام مطوعه در این منطقه تأسیس شد و این گروه کسایی بود جوانمردان و عیاران این منطقه. اینها چی کردن؟ اینها سازمانی را تشکیل دادن که هزینه‌اش خود مردم میداد و هیچ کس رابطه نداشتن، نه با خلافت نه با حکومت‌های محلی، خودشان رهبری میکردن. و یعقوب لیث صفار یک از اینمی جوانمردا و عیارا بود. اینا با خوارج درگیر شدن و خوارج شکست دادن و بعد از انقراض صفاری ها شخصی به نام حسین ابن محمد خارجی در شهر بخارا آمد و این علم خوارج بلند کرد، اما مردم بخارا در برابرش قیام کردند و از نصر سامانی کمک خواستند و اسماعیل ابن احمد سامانی به بخارا رفت و حسین درگیر کرد، دستگیر کرد، امیر رهبر خوارج، و قائله خوارج خاتمه یافت. در منطقه اینها وجود داشتند، اما اینها را مردم خودشان سرکوب کردند و عیارا و جوانمردای منطقه اینها را سرکوب کردند. ما به کدام نتیجه می رسیم؟ چی باید کنیم؟ اولی که باید که در قدم اول باید که پدیده را بشناسیم، در زمینه ریشه یابیش کارهایی را انجام بدیم. و گپ دیگه ای که خوارج در گذشته محصول بحران‌های داخلی بود، جنگ‌های داخلی، و در زمان ما هم طالبان محصول جنگ‌های داخلی بودند. سوره حجرات در قرآن و این طائفتان من المؤمنین اقتتلوا فاصلحوا بینهما میگه اگر دو گروه از مؤمنان با هم جنگ کنن بینشان صلح کنن. این سوره به قول مفسرین شأن نزولش اونمو آمدن گروهی از قبایل تمیم است که به مدینه آمدن و این قبایل ستون فقرات خوارج شدن در آینده پس از وفات پیامبر. اینا آمدن اونجا درگیر شدن و جنگ صدای خود بلند کردن و بعضی بی‌نزاکتی هایی را انجام دادن. قرآن میگه اگر دو گروهی از مسلمانان با هم درگیر شدن بینشان صلح کنین. اما اینها چی کردن؟ ایوازی که صلح کنن، اینا اساس در یک دروازه دیگه آشوب و فتنه و جنگ و خونه و خشونت باز کردن. خوارج ما در قرنی که زندگی میکنیم اینها دو عنصر دیگر هم برای خوارج قدیم افزودن که یکی انتحار است و یکی هم عنصر استخبارات خارجی که خوارج در گذشته مبرا بودن از این دو چیز. تمام پروژه هایی که اساسش خون و خشونت و ویرانی بوده در تاریخ بشر ناکام بوده. طالبان هم ناکام، اما عاقبتشان ناکامی است و این امر میتونیم با جرأت بگوییم. اما مشکلی که وجود داره که ما کسانی که در برابر پروژه طالبان قرار داریم تقصیر از ماست. ما کاری نکردیم و طالبان هر قدمی که پیش میان به این معناست که ما یک قدم عقب رفتیم. یک شعر بسیار زیبایی داره ملک الشعرای بهار که من در یک مقاله در رابطه با سپتامبر 11 هم یک وقتی نقل کرده بودم. این میگه که این دود سیاه فام که از بام وطن خواست از ماست که بر ماست، و این آتش سوزان که برآمد ز چپ و راست از ماست که بر ماست. گرجان به لب ما رسد از غیر ننالیم، با کس نسگالیم، از خیش بنالیم که جان سخن اینجاست از ماست که بر ماست. ما کهنه چناریم که از باد ننالیم، بر خاک ببالیم، لیکن چی کنیم آتش ما در شکم ماست از ماست که بر ماست. اسلام که امروز چنین زار و ضعیف است زین قوم شریف است، نه جرم زی عیسی نه تعدا ز کلیساست از ماست که بر ماست. گوییم که بیدار شویم این چی خیال است، بیداری ما چیست؟
بیداری طفل است که محتاج به لالاست، از ماست که بر ماست. مسئله دومی که سخنورای بزرگ عرصه ادبیات ما سخنشان و کلامشان سرود ملی ملت است. ملت ما در امتداد قرنها فرزندانشان با سرود سخنان پرمغز و سخنان نغز مولانا و جامی و عبدالله انصاری و سنایی و هزاران دانشمند دیگر با سرود اینا بزرگ شدند. امروز در امی حوزه بزرگ فرهنگی و تمدنی از آسیای میانه گرفته تا هند و تا پشاور و تا بلوچستان و تا ایران و تا مرزهای عراق و ترکیه، در هر جایی که برین این سخنان شما میشنوین، سرود ملی مردم این حوزه بزرگ و حوزه تمدنی را. ما باید که این را کم ارزش ندانیم و این قرائتی را که دانشمندای ما از دین داشتن، قرائت انسانی و قرائت سالم و قرائت دلسوزانه از دین، این قرائت باید بسیار ارزش بدیم. ما همیشه در این حوزه یعنی بر مبنای تعقل و بر مبنای منطق اینمی فهم و برداشت ما از دین استوار بوده و فهم و برداشت نهایت انسانی داشتیم از دین خود، از دین انسانی خود. مسئله دیگه ای که چه باید کنیم؟ باید روشنگری بسیار مهم است، خصوصا کسایی که در بیرون قرار دارن. ما میتونیم از بیرون کارهای زیادی را انجام بدیم. یکی از کارها ایجاد اینمی کنفرانس هاست. من فکر میکنم این کنفرانسی را که شما دایر کردین و کنفرانس های قبلی این بسیار ارزشمند است. به این خاطر ارزشمند است که این بر مبنای سرمایه یک کمپانی خارجی، یک اجندای خارجی، یک کشور خارجی این کارا نشده، بلکه اگر یک سنت ما مصرف کنیم، ما چم سنت دیگه چی میگن ولی پنی، اگر یک پنی را هم مصرف کنیم ما برابر $1,000,000 پیش ما ارزش داره و این کاری است که ضمانت شده است، کاری است که خود ما در پشتش قرار داریم و کار بسیار ارزشمند است. و امروز بعضی کارهای در سطح دنیا در هر جای امیر رقم آغاز شده و انشالله که امیدوار هستیم که این مسیر ادامه پیدا کنه. ما باید از قدرت نرم استفاده کنیم. قدرت نرم بسیار مهم است و قدرت نرم ما اینمی ادبیات ماست. این ادبیات و این عرفان و این میراث گران سنگ میتونه که دل سنگ آب کنه. ما با اینمی ابزار ما میتونیم به جنگ هر اهریمنی بریم. ما باید تشکل قانونمند داشته باشیم و اصل اطاعت بسیار مهم است. ما فعلا میبینیم دوستا و برادرها و خواهرای ما در اطراف مختلف دنیا درگیر با هم هستند سر هیچ. ما باید اصول بسیار کلانی را در نظر داشته باشیم. باید که پیکچر کلانه، تصویر کلانه ببینیم و مسائل خرد و ریزه و مسائل سلیقه و ذوق و گپای بسیار کوچک است. آدم باید متوجه نشه و تشکلاتی باید ایجاد کنیم، تشکلات در سطح ملت، نه در سطح یک قبیله و قوم و نژاد و سمت و امثال ازی. و اطاعت بسیار مهم است. کسی را که انتخاب میکنیم به عنوان مسئول باید خود ما انتخابش کنیم و وقتی که انتخاب کردیم باید از او اطاعت کنیم. مسئله بسیار مهم است. مسئله دیگه ای که ما باید به خویشتن خویش برگردیم. ما خویشتنی داریم که در رابطه با او حرف زدیم. اینمی بزرگای ما هستند که شکل دادن در امتداد تاریخ. ما باید به این برگردیم و به این افتخار کنیم و اینمی برگشت ما به این قدم بسیار بزرگی است در استقامت کوبیدن اندیشه طالبانیسم. و مسئله دیگه ای که زبان ما تنها یک زبان نیست، زبان یک ظرف است. زبان زیبایی داره و با وجود که زیبایی هم داره اما مفاهیمی که در این ظرف است، همین مظروفی که در داخل از این وجود داره این بسیار ارزشمند است. باید به این توجه داشته باشیم و مولانا میگه که همدلی از همزبانی خوشتر است. و در این عرصه حوزه بسیار کلانی که از هند شروع می شده و تا آسیای میانه و تا افغانستان و تا ترکیه و تا عراق و تا بوسنیا
یکی از عناصر وحدت بخش این منطقه در طول قرنها زبان فارسی بوده که به مو رقمی که یک ترک به این احترام می داشت، احترام می نمود، یک تاجیک و یک پشتون و یک ازبک و یک هزاره، هر کس به این و این یک حلقی است که همه ما را با هم پیوند میته. و این مولانا مثلا یک بار یک کشیشی آمد در برابرش احترام کرد برای 5 دقیقه. مولانا در برابرش 15 دقیقه احترام کرد. گفتن چرا یک کشیش غیر مسلمانه؟ گفت من نمیخوایم که در وقت تواضع، در عرصه تواضع از مردم پس بانم، از غیر مسلمانان. ما مسلمان هستیم اما باید نسبت به هر کسی دیگه متواضع تر باشیم. اینی فهمی است که ما باید این را ترزیق کنیم در اذهان برادران و خواهران خود. این زبان همدلی از همزبانی خوشتر است و این زبان مظروفش بسیار مهم است و ظرفش هم مهم است. و قرائتی که بزرگان دینی ما داشتن امروز همسو با ارزش‌های جهانی است، ارزش‌های جهانی بشر کاملا همسو در تطابق با این ارزش هاست و این هم میتونه برای ما ممد واقع شود. ما تنها باید ادعا نکنیم که ما پیرو سنایی هستیم، مثلا پیرو مولانا هستیم، باید در عمل کاری انجام بدیم که شایسته پیروی امی بزرگان را داشته باشیم و بیایید به خیشتن خیش برگردیم و چشمی به گذشته و چشمی به آینده داشته باشیم. و در نهایت امر ما بسیار امیدوار هستم با وجود ابر تیری که در فضای کشور ما سیطره داره، امیدوار هستم که ابر یک روز پرتوی ز حقیقت دمیدنی است و این ظلمت عظیم ز دنیا زدودنی است. یک روز استغاثه انسان دادجو بر اوجنای قصر اجابت رسیدنی است. دیگه ما در پایان از همه عزیزان و بزرگانی که خواهران و برادرانی که امروز لطف کردن و برای 2 ساعت یا 3 ساعت یا 4 ساعتی در اینجا وقت خود صرف کردن، خصوصا و دوستا را میبینه در هر جای زیارت میکنه و شما در اینجا تشریف آوردین و به این دغدغه های آشفته و دغدغه های شتاب زده که ما داشتم به این گوش کردین. از فردتان ما تشکری میکنم و امیدوار هستم که روز شاهد طلوع آفتاب اینمی فرهنگ و تمدن یک بار دیگر باشیم و روزی باشه که ما مانند ابن سینا به دنیا دوا صادر کنیم، نه که هیروئین صادر کنیم. روزی باشه که ما مانند مولانا به دنیا همزیستی و مسامحه و دوستی و عشق صادر کنیم، نه که جنگ و خشونت و کراهیت و عقده و بیماری را به دنیا عرضه کنیم. روزی باشه که ما از جمله مصلحین باشیم، نه از جمله مفسدین، یعنی که کشور ما در سرلست، در سرقائمه کشورهای فاسد در دنیا قرار بگیره. و فکر میکنم تمام این کارها با برگشت به خیشتن خود ماست و به اصل ماست و به ذات ماست و به هویت ماست و به هسته خود ماست که با خون ما با وجود ما عجین شده از زمانی که ما به این دنیا آمدیم و احیانا یعنی ما متوجه نمیشیم این مسئله را، اما این ارزش هایی است که در خون ما، در رگ ما جریان داره و باید سر از این کار کنیم و به این بنازیم و ان شاء الله که ما یک روز جامعه انسانی می داشته باشیم ان شاء الله. اقول قولی هذا و استغفر الله لی و لکم.